Özür dilemek için senden. Ne oldum ben şimdi? Bence hep böyleydi. Sonunda her şey yoluna giriyor galiba. Bolca sevgi getirsin. O yemeği boğazınıza dizmez miyim? یه اتفاق خیلی بزرگ تو راهه. تو قسمت آخر قبل از تعطیلات سال نو ترکیه همه میخکوب این سریال میشن. گورکم قبل از خداحافظی از سریال یه حرکت نهایی میزنه که داستان رو وارد یه مرحله جدید میکنه و چند تا جدایی شوکه کننده تو راهه. این قسمت پر از اتفاقای شوکه کننده و جذابه. پس حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید. درود، من نیلوفرم و اینجا کانال ایران ترکه. اگه دوست دارید از آخرین اخبار و حواشی سلبریتی ترکیه با خبر باشید یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید. بدون معطلی بریم که ویدیو رو شروع کنیم. بالاخره اون لحظه‌ای که همه منتظرش بودن رسید. گورکم که فکر میکرد اوضاع رو دست گرفته و داره موفق میشه ولی همه نقشاش نقشه براب شد. اون بعد از اینکه بچه‌ش رو از دست داده بود و میخواست این اتفاق رو بندازه گردن دعا، خودش رو مظلوم نشون میداد و تونسته بود دل پنبه رو با این اتفاقا به دست بیاره و همینطور داشت جای خودش رو تو خانواده عزیز میکرد. حتی زمانی که فاتح گفت من به دعا علاقه دارم، عبدالله هم با فاتح یه دعوای حسابی کرد و فاتح به عبدالله گفت تو به ما درس اخلاق نده که خودت حسابی گندکاری کردی و من دیگه نمیخوام با گورکم زندگی کنم. Bir daha da bu şirketten içeri adımını atmayacak. Bir de gelip bana ahlak dersi verme baba. عمر هم سعی کرد اینو به عبدالله بفهمونه که گورکم واقعا خیلی خطرناکتر از اون چیزی که فکر میکنن هستش، ولی خب عبدالله قبول نکرد. از طرف دیگه گورکم dاشت در به در دنبال فاتح میگشت که فهمید اون خونه دعا و رفت و اونجا حسابی داد و بیداد کرد. Fatih! Aç şu kapıyı! Siz istediniz mi? گورکم بعد اومد پیش پنبه و مظلوم نمایی کرد و پنبه هم گفت نگران نباش، فاتح در آخر برمیگرده پیش خودت. تا اینکه بالاخره عمر با یه نقشه همه کلک‌های گورکم رو لو داد. گورکم که اولش با کلی ادا و اطفار وارد خانواده اونالا شده بود، آخر سر با یه لمه بدبختی و کتک از اونجا پرت شد بیرون. عمر حاله رو آورد خونه عبدالله و اونجا حاله به همه چی اعتراف کرد و گفت همه اتفاقا و نقشه ها از اول زیر سر گورکم بوده و اون booده که میخواسته نیلای مصطفی رو از هم جدا کنه و همینطور پنبه رو هم خراب کنه. Görkem Hanım beni tuttu. Başından beri her şey onun planı. خب طبق معمول هم گورکم انکار کرد و گفت من بیگناهم، ولی دیگه این سری هیچ کس حرفشو باور نکرد و پنبه خودش رفت جلو و طرف همه یه چک حسابی به گورکم زد و گفت از خانواده من دور شو وگرنه اون وقته که باید از من بترسی، حالا گم شو بیرون. Eğer bir daha evlatları defol! خلاصه کسایی که گورکم بهشون تهمت زده بود آبروشون برگشت و معلوم شد که پنبه و عمر کاملا بیگناه بودن. تو تیزر جدید که پخش میشه نشون میده فاتح و دعا کنار همدیگه هستن و فاتح خیلی خوشحاله که بالاخره شر گورکم برای همیشه از زندگیشون کم شده. اون به دعا میگه من بهت گفته بودم زندگی همیشه اینجوری نمیمونه. Yeni hayatımız var. تازه معلوم شد که دعا هیچ تقصیری نداشته که البته همه خودشون اینو از اول میدونستن. تو صحنه بعد نشون میدن که بالاخره پنبه فهمیده چقدر اشتباه کرده و دعا واقعا دختر خوب و مناسبی برای فاتح بوده و میره خونه دعا و به دعا میگه من فقط اومدم اینجا یه چیزی بهت بگم، اومدم ازت عذرخواهی کنم، اون دختر با ما بد جوری بازی کرد. Doğa, özür dilemek için senden. تو صحنه بعد نشون میدن که گورکم برگشته خونه باباش و سر میز با اوناست که برمیگرده میگه نکنه من دیوونه شدم Deli mi oldum ben şimdi? و آسوده باور داره که گورکم از اولش دیوونه به دنیا اومده و به گورکم میگه به نظرم تو همیشه همین جوری بودی. Bence hep böyleydi. بعد از اینکه دیگه دست گورکم رو شد عبدالله میفهمه که فاتح درست میگفته و به خاطر همین با فاتح آشتی میکنه و رابطهشون دوباره با فاتح خوب میشه و برای اینکه خیال فاتح رو راحت کنه بهش میگه اینو فقط گفتم که یادآوری کنم، به محض اینکه طلاقتون تموم بشه دوباره با دعا ازدواج میکنی و عقدتون رو جاری میکنیم. Boşanmanız biter bitmez de
تکرار. به نظر میرسه که همه چی داره به مسیر درست برمیگرده و فاتح و عبدالله آشتی کردن و حتی پنبه هم داره کم کم آدم میشه. یعنی ممکنه بالاخره تو این سریال هم چیزای خوب ببینیم. تو صحنه بعد کیویل جیم رو نشون میدن که داره با عمر حرف میزنه و رابطه این دوتا هم هر روز داره بهتر میشه و کیویل جیم به عمر میگه امروز مادرم تو رستوران یه شام ترتیب داده، همه قراره اونجا باشن، حتی عبدالله و پنبه و دعا هم قبول کردن. مامانم تو رو هم دعوت کرده برای شام، میای پیش ما؟ که عمر میگه البته که میام. Restoranda bir yemek daveti veriyor. Gelirim tabii ki. بعد کیویل جیم آسوده رو هم برای این شام دعوت میکنه و آسوده برخلاف تمام اتفاقایی که برای گورکم افتاده دعوت کیویل جیم رو قبول میکنه و میگه با کمال میل میام. Seve seve geliriz. Akşam حالا باید دید شب سال نو چطور میگذره و چی پیش میاد. از طرف دیگه فکر میکنید آرزوها و امیدهای نورسما به کجا میرسه؟ آیا قرار نورسما با ایلهامی وارد یه رابطه عاشقانه بشه یا با فیراز؟ İyi ol bakalım akşam kahvaltı. چون تو مهمونی زمانی که فیراز و نورسما سر یه میز نشستن، فیراز به نورسما میگه چقدر خوشگل شدی و همین قضیه باعث میشه نورسما حسابی تعجب کنه. Ne güzel olmuşsun be. همه چیز داره به مسیر درست برمیگرده. سال نو، امیدهای نو، اما یه نگاه به این فاجعه و معمارش بندازیم. Sen bana güzel bir çiçek gönderin. همه خوشحالن، میخوان سال جدید رو با امید و شادی شروع کنن، ولی یه شیطان این وسط بیکار نمونده. گورکم که فهمیده مهمونی کجاست بیکار نمیشینه و اون آدمای خودش رو فرستاده تو محل تا در اونجا رو ببندن و از بیرون اونجا رو آتیش بزنن. آیا گورکم واقعا انقدر پیش رفته یا همونطور که آسوده گفت کلا گورکم از اول دیوونه بوده؟ دعا فاتح خوشحال دارن با هم میرقصن با امید سال جدید و اتفاقهای جدید و قشنگ. Bunca sevgi gel. Duyum ki şu an یه قسمت پر هیجان و لحظات نفسگیر تو راه دوستان. حالا از اینجا به بعد چی میشه؟ خب خبر مهم اینه که گورکم دیگه از سریال میره، به ته خط رسیده و وقت خداحافظیشه. بازی و نقشش انقدر قوی بود که همیشه به عنوان یکی از شرورترین زنهای تاریخ سریال ترکی تو ذهنمون میمونه. اما 2 سناریو برای رفتنش هست، یا خودش به زندگیش پایان میده یا به خاطر همه کاراش میفرستنش تیمارستان. هرچی که بشه رفتن گورکم نزدیکه، ولی قبل از رفتن کلی شلوغ بازی در میاره و میخواد چند نفر دیگر رو هم بدبخت کنه و حتی بکشه. خلاصه ورودش به سریال پرماجرا بود، خروجش هم جنجالیه. گورکم که دیگه هیچی برای دست دادن نداره و هم بچه‌شو و هم فاتح رو از دست داده. هدف اصلیش اینه که خوشبختی فاتح و دعا رو خراب کنه. وقتی میفهمه که مراسمی که قرار بوده 2 خانواده کنار هم باشن کجا برگزار میشه، شروع میکنه به نقشه کشیدن و با آدماش میگه یه آتش سوزی بزرگ راه بندازید و همه درها رو قفل کنید. و با خودش میگه که این مهمونی رو کوفتتون میکنه. ben o yemeği boğazınıza dizmez. احتمال زیاد این صحنه تو قسمت بعدی سکانس پایانی باشه. منتظر یه پایان طوفانی باید باشیم. بعد از این قسمت سریال به خاطر تعطیلات سال نو به یه استراحت کوتاه میره و حداقل 1 هفته قسمت جدیدی پخش نمیشه. این باعث میشه هیجان و انتظار بیشتر بالا بره. اما چیزی که بعد از حرکت گورکم اتفاق میفته خیلی شوکه کننده است. یه آتش سوزی بزرگ و یه فاجعه به تمام معنا. این اتفاق فقط به گورکم ختم نمیشه، بلکه جدایی‌های جدید و از دست دادن‌های غیر منتظره‌ای هم تو راهه. بعضی از اعضای خانواده آسیب جدی میبینن و حتی ممکنه زندگیشون به خطر بیفته. اینکه خبر اومده که بازیگرهای دیگه هم قرار از سریال جدا بشن بیشتر باعث نگرانی میشه که کدوم شخصیت قرار تو این آتش سوزی بلای سرش بیاد و یا حتی جون خودش رو از دست بده. خلاصه قرار یه حادثه تلخ اتفاق بیفته که دل خیلی از بیننده ها رو میشکنه. بعد از این جدایی ها و اتفاقات سریال وارد یه دوره جدید میشه. حالا بیاید بریم سراغ بقیه غافلگیری ها. فاتح و دعا که بالاخره داشتن به خوشبختی میرسیدن با یه شوک بزرگ دوباره وارد یه دوره پر از بحران میشن. اما وقتی همه این ماجرا تموم بشه به نظرم دوباره با هم ازدواج میکنن و زندگیشون رو از صفر شروع میکنن. در واقع همه چیز کم کم به سمت بهتر شدن پیش میره.
فاتح با پدرش آشتی میکنه، پنبه از دعا عذرخواهی میکنه و حتی گورکم که شیطونم ازش میترسه بالاخره با هر بدبختی شده داره از سریال میره. کیویل جیم هم با اینکه خیلی با رابطه دوباره دعا فاتح مخالف بود ولی تصمیم رو به عهده دعا میذاره و از قاطعیت فاتح برای محافظت از دعا و ایستادگیش مقابل خانواده‌اش تحت تاثیر قرار میگیره. خلاصه بعد از این فاجعه ها یه دوره جدید برای فاتح و دعا شروع میشه. از طرف دیگه کیویل جیم و عمر هم تو مسیر آشتی هستن و میشه گفت تقریبا آشتی کردن. حالا تنها چیزی که باقی مونه ازدواج دوباره است. البته قبل از این یه سری اتفاقای بعد قرار همه خانواده رو به شدت تکون بده. یکی از این اتفاقات مربوط به فروش شرکت‌های خانوادگی به یه سری آدم ناشناس و مشکوکه. این موضوع اول از همه به فاتح، عمر و مصطفی ضربه میزنه و کل خانواده رو درگیر دردسرهای جدید میکنه. اوضاع به شدت پیچیده میشه و حتی کیویل جیم و خانواده‌اش هم از این ماجرا بی تاثیر نمیمونن. ظاهرا گورکم بعد رفتنش هم همچنان داره سایش رو روی زندگی همه میندازه. دیگه کم کم شخصیت‌های سریال دارن کم میشن و برای اینکه هیجان و اکشن سریال بالا بمونه لازمه چند تا شخصیت منفی جدید وارد داستان بشن. اینجاست که مشکلات بزرگ خانواده اونالا شروع میشه و دردسرهای تازه‌ای به وجود میاد. از اون طرف داستان فیراز و نورسما هم قراره کلی ماجرای جدید برامون داشته باشه. فیراز هرچند که میخواد مثل یه دوست خوب ایلهامی رو به نورسما نزدیک کنه، از طرفی نورسما هم به ایلهامی داره علاقه‌مند میشه و ماجراهای جالبی تو این رابطه اتفاق میفته که یه رنگ تازه به سریال میده. از طرف دیگه مری هم بالاخره راز مادر دختر بودن نیلای رو کشف میکنه، اما مری هم بی‌نصیب نمیمونه و یه غافلگیری تلخ در انتظارشه. ممکنه این غافلگیری یه بیماری باشه که حسابی داستانو پیچیده تر میکنه. در نهایت با یه نگاه کلی به سریال میبینیم که هنوزم جز پربیننده ترین سریال هاست و جایگاه اول رو داره. حتی بین همه سریال های هفتگی هم بیشترین بیننده رو تونسته جذب کنه. هفته آینده که قسمت آخر قبل از تعطیلات پخش میشه، انتظار میره که داستان حسابی اوج بگیره و رنگ و لعاب جذابی داشته باشه. اگه میخواین که هیچ اتفاقی رو از دست ندید و از آخرین اخبار و همینطور قسمت های جدید سریال شربت زغالخته با خبر باشید، یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید و همینطور زنگوله رو هم بزنید تا اولین نفری باشید که از اخبار جدید با خبرید. یادتون نره که حتما نظراتتون رو برای من کامنت کنید و بگید که به نظرتون پایان این آتش سوزی چی میشه؟ کسایی که قراره توی این قسمت آسیب ببینن و یا حتی جون خودشون از دست بدن، به نظرتون کدوم یکی از این شخصیت ها هستن؟ ممنونم ازتون که تا این لحظه ویدیو همراه من بودید. امیدوارم هر جا که هستید شاد و سلامت باشید و تا درود دیگه بدرود.